تو حاضری؟ بریم؟ چی شده؟ چرا گرفته ای؟ نه خیر. باشه پس بریم یالا. از مامان اجازه گرفتی؟ چه نیازی از ایشون بپرسی؟ منظورت چیه؟ خب مانع نمیشه که. آره مانع نمیشه، اما باید ازش یک بار بپرسیم دیگه. تارا و آرمانم رفته بودن. اونا هم از خاله نپرسیده بودن. اما این فقط شما این که سر هر چیزی از خاله اجازه میگیری. سرین این زندگی ماست؟ مقایسه میکنی؟ چرا سر هر چیزی اونا رو وسط میاری؟ همینجوری گفتم. من میرم اتاق مامان. بریم؟ آره بریم. عزیزم من با یه عالم عشق برات بستنی مورد علاقت رو آوردم و تو چرا برام ناز میکنی؟ آرمان چرا مثل بچه‌ها رفتار میکنی؟ اگه کسی ما رو ببینه چی؟ یه شوهر نمیتونه دهن زنش بستنی بذاره مگه؟ فقط دهنتو یک باز کن. بار. آفرین. زن داداش شما میگین بستنی بخورین؟ نه خیلی ممنون. راستش ما دوتا هم بیرون میریم، پس هم بستنی میخوریم و هم فیلم میبینیم. به به داداش فرهان به جز کار تفریح دیگه هم میخواد بره؟ به تشویق. خیلی فهمیده است. حالا مثل بقیه همیشه دنبال رمانتیک بازی نیست. وای زن داداش این رمانتیک بازی که هست این نصیب زنای خوش شانس میشه. هر زنی شانس نداره که شوهرش رمانتیک باشه. خب بریم دیگه. داداشون مراقب باش. ممنون. بریم دیگه. خدافظ زن داداش. آرمان چرا همیشه بهش تیکه میندازی؟ چون اینم همیشه تیکای شیرین بهمون میندازه. اون که عادتشه. عادتش نیست، برعکس فکر میکنم نیت خیلی خوبی هم نداره. آرمان از دست تو. این بنده ی حقیر خیلی دوستت داره. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم تو